السلام علیکم رفیقا و بزرگا. ماشاءالله دیشب خوب برف زده، مگر ولی کو برف زده، تا هم برف زده مگر تا او شده تمام. امروز تاریخ است 19 جنوری 2025. روزم روز اتوار است 19 جنوری 2025. تا برفا شده بلی کوه برفا منده. اینجا ټکانه رفیقا است، ترن زدن بازی مونن. السلام علیکم. و علیکم السلام. چی احوال؟ خوبین جان، شما دیار بخیرین. این برای ایوانا راشن آورده. والا زیاد آوردم ونیشم. اولا با من دختیان ما دیدم برای ایوانا خوراکه آورده راشن. شاو برف کرده بود ما اینا گشنه چشم. اینا که برف ده اینا زیاد گشنه موشه. خوب پاک پروردگار اجر شمیده. که آدم درباره ایوانا هم سوچ مونه نه؟ نه بالکل چرا. معصومین علیه السلام فرمان چیه موگه درباره ایوانا هم شما سوال موشه. بالکل درباره ایوانا هم شما سوال موشه. واقعی نموتره. این تو چی قضایوانم ده ایلا با من دخته. دیگه مسته. ایوان ایلا با زیاده. یه راشن که دیگه مسته. راشن است، راشن زیاده. اوه راشن زیاد. اونه ای به وقتا جنگ مونن. ولی خوراک جنگ گفتی ده اینا. ولی خوراک جنگ مونن. تو اونایش که زور داره کمزور را خوردو نمیله. انسان هم نمیتره، زوراور انسان کمزور انسان را بلیشی بدماشی مونه. یه نمیته جگه بندازین که و به بختار کدامش که زور داره کمزور را خوردو نمیله نه؟ نه نمیته جگه بندازین. دیشا ماشالله خوب برف هم زده یار. ولی کوه توخین خب بخیر بارین دیگه مولا مدد. این ماشالله بلی کوه بسیار برف زده، تام برف زده دو شده. محمد رضا السلام علیکم. چی حال احوال؟ خوب هستین؟ بخیرین؟ شما هم ویدیو جور کردین؟ امی کار خیر کاری نیک خوش آمد نه؟ خوش آمد کاری نیک کاری خیر. کار خوب از آدم خوب نه؟ بالکل کار خوب از آدم خوب. اگر نه اینطور بدبخته است که مردم اینجا را جور مونه، پکنیک پوینت را جور مونه، مردم برای بیرونکاری کچرا کاری نه؟ بازی امی آدمای خوب کسته در هر جای امو کردار خوب خور نشان میده. بالکل ماشاءالله. امو کردار خوب را هر کس تعریف منه اور هر کس هم باید تعریف کنه. چون که دیگه مردم از آدم خوب الگو میگیره، یاد میگیره نه؟ بالکل. با این کار خوب کسته کار خوبه.
دیگه آدم بد که است در هر جای ما کردار بد خود نشان میده، یا زبان بد یا کردار بد. نه بالکل آدمای خوب اینمی طرح که معاشره نشان میده که بایی ایگو نکی که از دید شمایه، ایگو کار خوب که از دید شمایه، همو کردار خوره، همو انسانیت خوره، همو شرافت خور نشان بیدن. نه بالکل اینمی یک پیغام برای مردم. چون که انسان یک از دیگه خو یاد میگیره، قدرتی هیچ کس هیچ چیز یاد نداره. نه بالکل ما اینجا پیکنیک پوینت ها جور منی مینگرنم ماشاءالله دیختار آمدین را جور منین چند دفعه ما شمار دیدم ما خیلی با مایم اکثر تایم مایم. نه شمار بسیار دفعه دیدم اون بله کو ما بردین برای درختا بله کو اینا لی خوش محمد امی آدم ما دینا ازو کدا بو برد قدی کشره منه ټپ ورته وکړو ما یې یک چند ایوانی که می جگه است این مناخ چیمش طرف انسان دیگه. بالکل از آدمای خوب توقع داره که یک کاری خیر از دست ما مینا را یک خوراک داده کورشی پر منه خدا خو مینگرنه انسان بله خوش میشه نمیشه قدرت خوش میشه شی. بالکل کاری نیکی پیشتر ما اونو فرم ما گفتم نه که معصومین علیه السلام فرمان شیه مگر روز محشر درباره ایوانام شما سوال مشه. بالکل چون که در بله اختیار شما بودین هر چیز در دست چیم بود امینه از پیش شما چطور گوش نمورد. نه بالکل بعض انسان اونمو است که برای دیگه کس کار کنه در درد دیگه کس بخوره. نه برای خود یک ایوانم زندگی مونه بس او انسان خود غرضه که صرف مفاد از خود سوچ کنه، صرف فایده از خود سوچ کنه، او انسان خود غرض است. او باید تو دادن بلدینگ استاده کو که در درد کس نخری او بلدینگ است تو نورد گور برده میتنی. بالکل او نمینجی ممنون پسماندگان تو ده چی حساب بزنی چی حساب نزنی اویش خدا بهتر مفهمه مو فیصله نمیتنی. لیکن کار خوبه او چون در نظر مایه باز اینی را اینالی مو بسیار از دل خوشا باشید دی که آفرین که مینا می سوچه در پترول از جیب خرچه من از او که مو قزرای دور مایه اینا که نمیتنه ببره منه چپ بندازه مگر اونو امو درس انسانیت اینا را یاد داده که بایی نه امی را ببره اونو چند ایوانایی که منج زندگی منه اون منه شکمشی پر مشه دوایشن تشو مرسی. بالکل علی تا که کتابا ما خواندم نه اصل کی است نماز روزه حج زکات نی است اصل کی است معصومین علیه السلام فرمان شیه مگر روز محشر کی است ما بین اعمالا انسان استمام زیاد وزنی حسن اخلاق است حسن اخلاق انسانیت دیگه آدم در درد دیگه آدم بخوره در درد یک غریب بخوره. بالکل بعض معصومین علیه السلام فرمان شیه مگر آدم که صدقه میده نه اینمی روزی معشر در درد انسان مخوره یک غریبه که کمک شمونه. نماز روزه در جای خو لیکن انسانیت در جای خو مثلی آدم منه فیسبوک مگه که تو تمام عمر خو نماز بخوانی عبادت کنو لیکن اخی مردم خورده ببر کفترا را در مدینه دانه میدی ده او گناه تو بخشیده نموشه. بالکل مطلب هر کس کار خیر کردن نیت خیر داشته باشی. نه بس خدا کارساز است خدا مهربان است. باز این آدمای خوب این تو حکومه چطور قدرتی وش از ما این طرف شد که امروز این جماعت منی را دیدم بسیار خوشی اومد دلم خوش شد. بالکل این کار خوب یا ایوانام شکم شپور شد. نه بایی انسان بله خوش شونه نشونه انسان حکومش زیادتر کارش اعتراض گرفتوه نقص گرفتوه لیکن اون آدم خوب همون کردار خود نشان میده که نه انزنا خوبیت دیگه. بالکل بسیار مهربانی آقای رضا ما میتا کم بال بورم دیگه خدا حافظ دیگه مولا مدد. اون یک گروهی دیگه هم رایی طرفی کوه بوری میده میتا طرف ټیکانه بوری اون ټیکانه اونجیه
شمار نشان بدم زوم کده اینه ټکانه اینجیه اینه ټکانه تا ټکانه را بوری امیتا مایده این که ما اینجی چبوتره جور کده دبله زیم تبالی برف منده برفباری بود دیشاوم زودتر برف صبحگاه ما بال شدم از ازانه پیش جوهی برف بله زمین مپری دومو شد طرف برف بود بوری منه غار ای بختا اینجی کچره کدم کچره خو بیروم نندختن توخین مگه صفایی نصف ایمان است مگه اینا این مردم صفایی نمونن تا کجا آتیش داخ کده اینا اینجی بنی غار آتیش داخ کدن اینجی همدن اینجی ما آتیش داخ کدن اینا ای خوب کار نمونه اینا میله موشه غار از بنی غار نظاره بیرو یعنی در این موسم یخیایی دروشت آلاف گل کده گلی بینجانی توخکن در این موسم یخیا موسم خیزا کم کم بلگم کده گلم کده یست دروشت آلاف که مردمی را درشته گم مگه یعنی کم کم بلگم کده گلم کده درشت آلاف درشت آلاف برای سیستمی کوره بسیار خوبه برای پیچشی بسیار خوب است ایره استاد از ما گفت مر نشان داد استاد از ما حکیم غلام رضا از او پیشم چند ویدیو ها ما جور کده اندختم شاید شما توخ کده باشین
شهری کویته، نظاره شهری کویته.